want to thank my fellow nominees. اون یکی از خاص‌ترین چهره‌های تاریخ سینماست. جک نیکلسن نه تنها با نقش‌آفرینی‌های ماندگارش دنیا رو تسخیر کرد، بلکه زندگیش هم مثل یک فیلم پیچیده و پر از رمز و راز بود. از میل جنسی بی‌پایان و روابط جنسی بسیار زیاد این هنرپیشه تا رازی که بعد از سالها کشف شد و جک نیکلسن فهمید خواهرش در واقع مادر اون بوده. نیکلسن نیم قرن سابقه بازیگری داره و 3 بار برنده جایزه اسکار شده و 7 بار جایزه گلدن گلوب رو به دست آورده و بدون شک یکی از پر افتخارترین هنرپیشه هاست. اما در پشت این لبخند شیطنت آمیز و ترسناک چه حقایقی پنهان بود؟ آیا واقعا جک نیکلسن به مواد مخدر اعتیاد داشت؟ اون چجوری نقش‌های نمادینش رو خلق کرد و این هنرپیشه با چند زن در رابطه بود؟ سلام رفقا، آرش هستم و بعد از جنگ و آتش بس و این داستانا دوباره برگشتم سعی و سالم و قراره بریم به عمق زندگی جک نیکلسن افسانه‌ای، بازیگری که برای موفقیت اصلا راه ساده‌ای پیش روش نداشت. زندگی جک پر از اتفاقات جالب و هیجان انگیز هستش که به نظرم یه فیلمنامه جذاب میشه ازش در آورد. خانم ها، آقایان، این شما و این هم جک نیکلسن. من جان جوزف نیکلسن هستم و در 22 آوریل سال 1937 توی نیوجرسی به دنیا اومدم. تو خونه‌ای که بزرگ شدم پر بود از زن‌های قوی. تا 37 سالگی فکر می‌کردم مادرم اتل می و پدرم جان نیکلسن هستش، ولی داستان واقعی چیز دیگه‌ای بود. 2 خواهر داشتم، جون و لورین. اما تو سال 1974 بود که محققان مجله تایم به هم خبر دادن که خواهرم جون در واقع مادر واقعی من بوده و اتل می که منو بزرگ کرده مادر بزرگم بود. تو سال 1974 خبرنگارهای مجله تایم تصمیم داشتن یک گزارش ویژه درباره من بنویسن، ولی وقتی اونها با اسناد تولد، گزارش‌های رسمی و منابع محلی در نیوجرسی رو بررسی می‌کردن، متوجه شدن یه سری اطلاعات خانوادگی من مشکوکه و بعد از کمی پیگیری اونها متوجه شدن که خواهرم مادر من بوده. برای من این حقیقت بیشتر از اینکه تلخ باشه گیج کننده بود. مثل این بود که کسی بیاد و بخشی از خاطرات کودکی تو رو با یه جمله پاک کنه، ولی خب اینم بخشی از زندگیه. جک زمانی متوجه این موضوع میشه که هم مادر بزرگش هم مادرش فوت کرده بودن و ایشون در مصاحبه‌ای گفته بوده که این اتفاق کاملا برای من دراماتیک بود، اما چیزی نبود که بخواد به من آسیب بزنه. علت این کار هم این بوده که پدر بزرگ و مادر بزرگ آقای جک نیکلسن تو اون دوران وقتی متوجه میشن که دخترشون تو سن 17 سالگی بدون داشتن شوهر بچه دار شده، تنها تصمیمی که میتونستن بگیرن همین بود که بچه رو خودشون بزرگ بکنن، میگن آقا این بچه ماست، تا یه جورایی براشون حفظ آبرو بشه. تئوری های زیادی درباره پدر واقعی جک نیکلسن وجود داره. یه سری میگن اون فرزند دونالد فورچیلو یک شومن ایتالیایی امریکایی بوده. یه سری هم میگن پدر نیکلسون ادی کینگ مدیر برنامه‌های مادرش بوده و بعضی دیگه هم میگن که خود مادر جک نیکلسن هم نمیدونسته پدر این پسر بچه چه کسی هستش. بچه هنوز وارد داستانهای جالب زندگی آقای جک نیکلسن نشدیم، پس تا فرصت هست همین الان ویدیو رو لایک بکنید، کامنت بذارید و اگر کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید اون دکمه رو بزنید، زنگوله بغلش هم فشار بدید. بریم ادامه ویدیو. مادر واقعیم جون یه رقصنده بود و با یک خلبان آزمایشی ازدواج کرد و به کالیفرنیا رفت و زمانی که خیلی جوان بود بر اثر سرطان درگذشت. مادرم جون وقتی منو باردار بود خیلی جوان بود و پدر بزرگ و مادر بزرگم تصمیم گرفتن من رو مثل فرزند خودشون بزرگ کنن بدون اینکه چیزی از گذشته من بهم بگن. من عاشق خالم لورین و شوهرش جورج بودم. جورج واسه من مثل یه الگو بود، مثل یه پدر و همه چیزهایی که یک پدر خوب به فرزندانش یاد میده رو به من یاد داد و اغلب با من بیسبال بازی میکرد. مادر بزرگم اتل می یه آرایشگر بود و خونه ما همیشه شلوغ بود، اما من بیشتر وقتمو تنها بودم و خیلی زود فهمیدم هیچ کس تو خونه منو نمیخواد. من کودکی بودم که انگار تو خونه اضافیه.
جک از کودکی آدم بدخلقی بود و سعی میکرد برای جلب توجه بد اخلاقی بکنه. جالب بدونید که ایشون خیلی زود به روابط جنسی علاقه‌مند شد و طبق گفتهای خودش از سن 8 سالگی خیلی از صحنه‌ها رو تو ذهنش تجسم میکرده. اون یک بار با شیطنت گفته بود در دوران کودکی دور و برم پر بود از زنها و سشوار و در چنین شرایطی همین که اوا خواهر نشدم خودش معجزه بود. من به جمع کردن کارت های بیسبال علاقه‌مند بودم و بعدها عاشق کامیک بوک ها شدم و عاشق بتمن و جوکر بودم. اولین بار که با مادر بزرگم به سینما رفتم چشم هام برق زد. پرده نقره‌ای، نور پروژکتور، صدای فیلم ها، همه چی برام مثل جادو بود. این هنرپیشه تقریبا هر شنبه شب در سینماها بود. فیلم میدید، کارتون میدید و با اشتیاق تماشا میکرد اونها رو و در مصاحبه‌ای که داشته گفته که سینما در شکل گیری تخیل و بازیگری من تأثیر بسیار زیادی داشته. وقتی مدرسه میرفتم بچه لاغر و خوش‌هیکل کلاس نبودم. برعکس قدم کوتاه بود و لپام همیشه باد کرده بودن. همکلاسیام همیشه مسخرم میکردن ولی منم کم نمیذاشتم. یاد گرفتم با شوخی از پسشون برمیام. از همون موقع حس کردم اگه قراره تو این دنیا دووم بیاری باید بخندی. منم شروع کردم به خندیدن با آدمایی که منو مسخره میکردن. تو کلاس ها آروم و قرار نداشتم. مدام معلما رو اذیت میکردم و یه جوری همه چی رو به بازی میگرفتم. ورزش تنها جایی بود که میتونستم انرژی زیادم رو خالی کنم. بیسبال رو خیلی دوست داشتم و تو تیم مدرسه بازی میکردم. نیکلسن از نظر درسی شاگرد ممتاز بود و نمراتش عالی بود، اما از نظر اجتماعی یک معضل بزرگ برای مدیر و معلم و ناظم مدرسه بودش. جک به خاطر فحشای رکیکی که میداد، سیگار کشیدن، خرابکاری ها، شوخی های خرکی و خیلی کارهای دیگه نزدیک بود بارها از مدرسه اخراج بشه. جک یک بار تمام وسایل ورزشی یک تیم مهمان رو که اعتقاد داشت با تقلب دوستاشو بردن درب و داغون کرد. سال 1950 وقتی 13 سالم بود کسب و کار مادر بزرگم اتلمی حسابی رونق گرفت و ما به محله اسپرینگ لیک که یک محله بهتر بود نقل مکان کردیم و اتلمی یه آرایشگاه در خیابون‌های اون منطقه افتتاح کرد و من به یک مدرسه جدید در جنوب نیوجرسی رفتم. توی این مدرسه هم سعی کردم وارد تیم‌های ورزشی بشم، اما به خاطر قد کوتاه و توپل بودنم کسی منو نمیخواست و همکلاسی‌ها منو مسخره می‌کردن. در سال 1953 جک نیکلسن 16 ساله خوش‌تیپ‌تر شده بود، رفته بود ورزش کرده بود، بدنش عضلانی شده بود و حالا پسر بچه‌ای که همه تو مدرسه مسخرش می‌کردن تبدیل شده بود به یکی از محبوب‌ترین دانش آموزای مدرسه و کم کم مورد توجه دخترها قرار گرفت. دیگه تو اون دوران کسی به من مرد چاق نمیگفت و با لبخندی که همیشه به صورتم داشتم توجه همه رو به خودم جلب کرده بودم. البته من عادت بد سیگار کشیدنم رو ترک نکردم و روزی 2 پاکت سیگار میکشیدم. وقتی دیدم در تیم‌های ورزشی جایی ندارم وارد گروه نمایش مدرسه شدم و تو نمایش‌هایی بازی کردم که فکر میکنم موفق بودن. جک بعد از پایان تحصیل هم تئاتر رو ادامه داد، هم رفت توی سینما به عنوان راهنما کار میکرد و اونجا میشست این بازی هنرپیشه ها رو نگاه میکرد و با خودش فکر میکرد که اونا چجوری تونستن این مهارت رو به دست بیارن تا بتونه خودش هم اون مهارت ها رو به دست بیاره. یادم سال آخر دبیرستان توی نمایش به نام وحشی کنجکاو نقش یک دیوونه رو داشتم. من اینقدر این نقش رو خوب بازی کردم که همه همکلاسی هام به من به عنوان بهترین بازیگر رأی دادن. من یه مدت هم قایق نجات بودم و به جای نجات جون دیگران بیشتر دنبال برنزه شدن و وقت گذرونی بودم. در سال 1953 جک نیکلسن با تماشای فیلم وحشی با بازی مارلون براندو که نقش یک موتورسوار قلدر رو داشته شروع به پوشیدن لباسهای جین و ژاکت موتورسواری میکنه. جک نیکلسن در مصاحبه گفته بوده که مارلون براندو تاثیر بسیار زیادی روی من میذاشت و برای کسانی که تو اون دوران نبودن درک این مسئله که مارلون براندو چه تأثیری روی مخاطب میذاشته بسیار دشواره. من بازیگر شدم چون یکی از طرفداران فیلم و سینما بودم. در کودکی و نوجوانی رویای بازیگری رو در سر نداشتم و اصلا به فتح هالیوود فکر نمی کردم.
اما سرنوشت به من کمک کرد تا وارد دنیای بازیگری بشم. تو سال 1954 وقتی فارغ التحصیل شدم، خواهرم جون یا همون مادرم برام دعوتنامه فرستاد تا تعطیلات تابستون رو در هالیوود بگذرونم. تو اونجا با شرط بندی و پرسه در خیابون‌های هالیوود خودم رو سرگرم می‌کردم. تو همین دوران بود که فیلم دربارانداز اکران شد و مارلون براندو که قهرمان زندگی من بود تو این فیلم بازی کرده بود. جک نیکلسون عاشق مارلون براندو بود و چنان جذب زندگی هالیوودی شده بود که درس و تحصیل و کنار گذاشت، در اطراف هالیوود یه منطقه به نام کالور سیتی یه خونه ارزون قیمت اجاره کرد و در یک اسباب بازی فروشی شروع به کار کرد. تو هالیوود بعد از کار به کافه و بارهای مختلف میرفتم. اینها جاهایی بودن که خیلی از همسن و سالهای من که عشق شهرت و بازیگری داشتن جمع می شدن. 1 سال گذشت و من با پول کمی که به دست می آوردم زندگیمو گذروندم، اما من چیزی بیشتر میخواستم. من میخواستم به هر قیمتی که شده وارد صنعت سینما بشم. من تو خیابونها راه میرفتم و غمگین بودم، اما تو یکی از این روزها همه چیز برام تغییر کرد. یکی از دوستان جک نیکلسون بهش پیشنهاد میکنه، میگه برو به کمپانی مترو گلدوین میر بخش منابع انسانیش بگو من کار میخوام. جک هم همین کار انجام میده، میره اونجا و چند تا فرم بهش میدن، پر میکنه و بهش میگن که آقا برو تا خبرت کنیم. وقتی چند روز گذشت و دیدم خبری از این کمپانی فیلمسازی نشد، تصمیم گرفتم یه بلیط هواپیما برای برگشت به خونه بگیرم و به دنبال شغل دیگه‌ای بگردم. اما در آخرین لحظه وقتی داشتم وسایلمو جمع میکردم، استودیو با من تماس گرفت و به هم پیشنهاد دادن کارمند اداری در بخش انیمیشن بشم و در سال 1955 بالاخره شروع به کار کردم و هفته‌ای $30 دستمزد می‌گرفتم. کار آقای جک نیکلسون در کمپانی مترو گلدوین میر این بود که ایمیل های طرفدار انیمیشن تام و جری رو مرتب بکنه و یه سری کارهای خرده‌ریز رو انجام بده و این کار یه جورایی با کارش توی اسباب بازی فروشی تفاوتی نمی‌کرد، اما حداقل توی این کار میتونست ادعا بکنه که داره توی صنعت سینما فعالیت میکنه. من از هر فرصتی که به دست می آوردم استفاده میکردم و به استودیوهای دیگه این کمپانی سر میزدم و ستاره های واقعی سینما رو از نزدیک تماشا میکردم. مرلین مونرو، آدری هپبورن، مارلون براندو و اسپنسر تریسی، همه اینها در اونجا کار میکردن و احساس میکردم تو بهشت زندگی میکنم. من همه رو با اسم کوچیک صدا میکردم و همیشه با لبخند همه حرفامو میزدم. حقوقم خیلی کم بود و من عاشق ماشین بودم و از مادر بزرگم اتلمی خواستم برام پول بفرسته تا بتونم یه ماشین بخرم و اون $400 برام فرستاد. جالب بدونید یه روزی جک نیکلسون سوار آسانسور محل کارش بوده که یک تهیه کننده به نام آقای جو پاسترناک وارد اون آسانسور میشه. یه نگاهی به جک میندازه، ازش خوشش میاد و بهش میگه که دوست داری تو فیلم بازی بکنی و جک حدود 17-18 ساله بود اون موقع، خیلی جوون بود و هول میشه و میگه نه دوست ندارم و تا به خودش بیاد ببینه که چه جواب اشتباهی داده، آقای جو پاسترناک از آسانسور پیاده شده بوده. بیل هانا که یکی از انیماتورهای اصلی بخش انیمیشن بود از جک خوشش می اومد و وقتی جک داستان جواب اشتباهش در آسانسور رو شنید خندید و بهش حقیقتی رو درباره هالیوود گفت. مهم نیست چه چیزی رو بهت پیشنهاد میدن، تو هرگز نمیتونی به اونها نه بگی. در سال 1956 بود که بالاخره به تست بازیگری رفتم، ولی اونا منو رد کردن. کارگردان بهم گفت تو بامزه‌ای، لبخند شگفت‌انگیزی داری، هیکلت خیلی خوبه اما بی تجربه‌ای و صدای یک نواختی داری و بهت پیشنهاد میکنم به کلاس‌های فن بیان و بازیگری بری. اون به من قول داد 6 ماه دیگه دوباره ازم تست بگیره. من حسابی ناراحت و غمگین بودم، اما بیل هانا دلش به حالم سوخت. من رو به بازیگری به نام جو فلین معرفی کرد که آموزش بازیگری میداد. بعد از تموم شدن شیفت کاریم به کلاس بازیگری میرفتم و جو فلین جذب نحوه بالا و پایین بردن ابروهای من شده بود. جو فلین رو میشه اولین معلم بازیگری جک نیکلسون دونست، کسی که به جک یاد داد چجوری دیالوگ‌هاش رو حس کنه و راهش رو به جلوی دوربین باز کنه. جک نیکلسون در مصاحبه‌ای گفته بود فکر میکنم قدرت لبخندم رو در 5 یا 6 سالگی کشف کردم. با این حال تمام عمرم وقتی خودم رو در آینه نگاه میکردم با خودم فکر میکردم بهتر لبخند نزنی وگرنه شبیه یک همستر مست به نظر میرسی.
من وارد یک گروه تئاتر به نام پلیرز رینگ شدم، جایی که استعدادهای تازه کار خودشون رو نشون میدادن و به استودیوها معرفی میشدن. جوفلین باعث شد نقشی در تئاتر چای و همدردی بهم بدن که در برادوی با موفقیت اجرا شد. من برای اینکه بتونم پول بیشتری به دست بیارم، بعد از هر نمایش صحنه رو جارو و مرتب میکردم و $4 در هفته گیرم میومد. بعد از این تئاتر کمپانی MGM تصمیم گرفت بخش کارمندهای انیمیشن رو تعطیل کنه و من دوباره تنها و سرگردون شدم. جک نیکلسن با اینکه درآمد زیادی نداشت اما همچنان به اون رستوران ها سر میزد تا اینکه یه روزی یکی از کارمندهای سابق MGM رو میبینه و ایشون به جک نیکلسن میگه که استودیو آقای جف کوری یه جای خالی داره، یه سر بزن، شاید تو رو به عنوان بازیگر استخدام کردن. ایشون میره اونجا و آقای جف کوری از صدا و لهجه ایشون انتقاد میکنه و بهش میگه که ایرادات سبک بیان تو باید برطرف کنی. بعد از صحبت با جف کوری شب و روز تمرین کردم تا در نهایت جف کوری راضی شد تنها جای خالی در استودیو رو به من بده. تو استودیو با دختری زیبا به نام جورجیانا کارتر آشنا شدم که اون هم مثل من دنبال رویای بازیگری بود. من و جورجیانا دست در دست هم به کلاس میرفتیم. یه روزی راجر کورمن که کارگردان و تهیه کننده بود به استودیو اومد. به دنبال بازیگر برای فیلم جدیدش با نام قاتل نوزاد گریان بود. وقتی برای اولین بار راجر کورمن رو دیدم فکرشم نمی کردم این فرد مسیر زندگی من رو تغییر بده. اون فیلم شاهکار نبود ولی اولین باری بود که اسم من تو تیتراژ به عنوان بازیگر نقش اول اومد و من برای بازی تو این فیلم $1400 دستمزد گرفتم و برام باور نکردنی بود. نقطه عطف زندگی جک نیکلسن رو میشه آشنایی با راجر کورمن دونست، کارگردانی که باعث موفقیت این هنرپیشه شد. این دو نفر در چند فیلم با هم دیگه همکاری کردن و در بعضی از این پروژه ها آقای جک نیکلسن نقش نویسنده رو هم بر عهده داشت. تو سال 1957 بود که وارد گارد ملی هوایی شدم. بعد از پایان سربازی نقش ها یکی یکی اومدن سراغم. سالها تو فیلم هایی بازی کردم که کسی اسمشونم به یاد نمیاره. برای عشق ورزیدن دیره است، پرواز به سوی خشم، ولی هیچ وقت شک نکردم چون یاد گرفته بودم صبر کنم، کار کنم، شکست بخورم و دوباره بلند بشم. نه شهرت بود نه فرش قرمز. برای من اون سالها مثل یه تمرین سخت قبل از جنگ اصلی بود. جالب بدونید که جک نیکلسن اعتقاد داشت خیلی خوش شانس بوده که موفقیت دیر به سراغش اومده. ایشون در مصاحبه گفته بود اینطوری خیلی بهتر بود تا اینکه در سن 22 سالگی به موفقیت برسم و بعدش با مخ بخورم زمین. تو سال 1962 وقتی 25 سالم بود با بازیگری به نام ساندرا نایت قرار گذاشتم. اولین بار اون رو تو کمپانی MGM دیدم. ساندرا تنها زنی بود که باهاش زیر یک سقف موندم. برای من که همیشه تنها بودم اون یه آرامش بود. بعد از 1 سال زندگی با هم دخترمون جنیفر به دنیا اومد و من حالا یک خانواده واقعی داشتم و این باعث شد که من آرومتر بشم. بعد از ازدواج جک وارد دنیای شهرت شد. سبک زندگی ایشون تغییر کرد و خیانت‌هاش هم آغاز شد. و البته این مسائل از چشم همسرش ساندرا نایت دور نموند و بالاخره در سال 1968 این دو نفر از هم دیگه جدا شدن. ساندرا نایت اعتقاد داشت دلیل جداییشون تمایل نیکلسن به آزادی و تنوع در روابط بود. ساندرا بعدها در مصاحبه گفته بود جک مرد خانواده دوست بود ولی خیلی زود فهمیدم اون نمیتونه به یک زن و یک سبک زندگی پایبند بمونه. شهرت که اومد همه چی عوض شد. اولین موفقیت بزرگ من در عرصه بازیگری با فیلم ایزی رایدر شروع شد که در سال 1969 اکران شد. تو این فیلم من نقش یک وکیل الکلی به نام جورج هنسن رو داشتم که با 2 موتور سوار وارد یک سفر جاده‌ای میشه. تو این فیلم نقش مکمل داشتم و حدود 20 دقیقه تو فیلم حضور داشتم، اما بازیم تو این فیلم اینقدر تاثیرگذار بود که باعث شد من نامزد جایزه اسکار بشم. ایزی رایدر رو میشه سکوی پرتاب جک نیکلسن دونست. جالب بدونید بیشتر دیالوگ‌های فلسفی جک نیکلسن سر صحنه یا شب قبل از فیلمبرداری نوشته میشد. این فیلم با بودجه $400,000 ساخته شد و تونست $60 میلیون در سراسر جهان فروش کنه.
دنیس هاپر کارگردان فیلم تایید کرده که در بسیاری از صحنه‌ها مربوط به ماریجوانا از مواد واقعی استفاده شده. جک نیکلسون هم گفته بود برای اولین بار در زندگیش جلوی دوربین مست شده بوده. Of course, don't ever tell anybody that they're not free, because then they're going to get real busy killing and maiming to prove to you that they are. استنلی کوبریک که تحت تاثیر بازی این هنرپیشه قرار گرفته بود به نیکلسون پیشنهاد کرد که نقش ناپلئون رو بازی کنه، اما چنین فیلمی به مرحله تولید نرسید. تو سال 1970 تو 5 قطعه آسان بازی کردم و نقش یک نوازنده سابق پیانو که زندگیش رو ول کرده و توی پالایشگاه کار میکنه رو داشتم. این فیلم برام مثل یک آینه بود، انگار داشتم زندگی خودم رو توش میدیدم. این نقش یکی از پیچیده ترین شخصیت هایی بود که تا حالا بازی کرده بودم. من برای بار دوم نامزد جایزه اسکار شدم، اما این بار برای نقش اول. 5 قطعه آسان باعث شد من تبدیل بشم به ضد قهرمان پیچیده و طغیانگر سینمای آمریکا. Best that I can do is apologize. We both know that I was never really that good at it anyway. منتقدان بعد از تماشای فیلم بازی هنرپیشه‌های این فیلم رو تحسین کردن، مخصوصا بازی جک رو. منتقدان میدونستن که جک قرار سینما رو دگرگون کنه. نیکلسون در طول فیلم برداری فیلم 5 قطعه آسان با سوزان آنسپچ وارد رابطه عاشقانه شد، رابطه‌ای که بعدها جنجالی شد چون سوزان ادعا کرد که پسرشون کیلب فرزند جکه. نیکلسون همین ادعاها رو رد نکرد ولی هیچ وقت هم به طور رسمی تاییدش نکرد، اما با این حال همیشه از کیلب حمایت مالی کرده. رابطه سوزان و جک هیچ وقت ازدواج نرسید، اما رد پاش تا سالها در زندگی جک باقی موند. برای بازیگری مثل جک که به آزادی اعتقاد داشت، این رابطه نشون میداد که زندگی شخصیش هم مثل نقشهاش پیچیده است. بعد از سوزان با میشل فیلیپس که یک بازیگر بود و همسر سابق دوست نزدیکم دنیس هاپر بود وارد رابطه شدم. وقتی با دنیس تماس گرفتم و ماجرای رابطم رو با همسر سابقش بهش گفتم، دنیس خندید و گفت از این به بعد میشل مشکل تو هستش، نه من. تو سال 1971 تو فیلم معرفت جسمانی بازی کردم و نقش جوونی رو داشتم که عشق رو نمیفهمه و فقط رابطه میخواد، بدون تعهد و بدون عشق. سال 1973 بود که فیلمنامه فیلم آخرین مأموریت رو خوندم. نقش یک افسر نیروی دریایی به نام باداسکی رو داشتم که مأموریت داشت یک ملوان جوان رو به جرم دزدیدن مقدار ناچیزی پول به زندان ببرم. این شخصیت بامزه، نترس و گوساخ بود و به صورت غریزی عمل میکرد، درست مثل خودم در زندگی واقعی. Melt the cheese on this for the chief, would you? Thank you. Females, trust is easy to have it the way that you want it. این فیلم در تورنتو کانادا فیلم برداری شده بود و هوا اینقدر سرد بود که قهوه توی فنجون یخ میزد و آقای هالشبی کارگردان فیلم و جک نیکلسون برای اینکه خودشون رو گرم کنن ماریجوانا میکشیدن. بازی در فیلم آخرین مأموریت باعث شد جک برنده جایزه بهترین بازیگر بفتا و بهترین بازیگر جشنواره فیلم کن بشه و همچنین نامزد جایزه اسکار و گلدن گلوب شد. جالب بدونید خود نیکلسون بازی در نقش باداسکی رو بهترین نقش دوران حرفه‌ای خودش میدونه. تو همین سال 1973 من با آنجلیکا هیستون دختر جان هیستون کارگردان در یک مهمونی آشنا شدم و همه چیز از همون شب شروع شد. قد اون از من بلندتر بود و در عوض من 14 سال از اون بزرگتر بودم. وقتی همه در حال لذت بردن از اون مهمونی بودن، من و آنجلیکا رو تخت بودیم و از همدیگه لذت می‌بردیم. فردای اون مهمونی آنجلیکا وسایلش رو جمع کرد و به خونه من در مالهالند درایو اومد و به افتخار ورودش من یه مرسدس بنز بهش هدیه دادم. تک همسری برای جک نیکلسون خیلی کسل کننده و تکراری بودش و زمانی که جک با خانم آنجلیکا هیستون در ارتباط بود با خانم‌های دیگه هم قرار میذاشت، ولی ظاهرا خود آنجلیکا هم از این موضوع با خبر بود ولی به روش دل آورد. آنجلیکا در سال 1994 و بعد از سالها زندگی متوجه شد که جک از یک مدل به نام ربکا بروسارد 2 بچه داره. اینجا بود که دیگه آنجلیکا از نیکلسون جدا شد. وقتی رومن پولانسکی بهم گفت قرار نقش جیک گیتس رو بازی کنم، اول فکر کردم قرار نقش کاراگاه کلیشه‌ای رو داشته باشم،
ولی نه، این نقش لعنتی با همه فرق داشت. من نقش کاراگاه خصوصی رو داشتم که یک زن منو استخدام میکنه تا شوهرش رو تحت نظر بگیرم، اما نمیدونستم که قراره وارد 1000 تو بشم. خیلی از منتقدان گفتن محله چینی ها نقطه مهمی در زندگی من بوده و موفقیت این فیلم بود که باعث شد نقش های جدی و پیچیده بیشتری به سمت من بیان. محله چینی ها یکی از بهترین فیلم ها در ژانر کاراگاهی هستش که تونست نامزد 11 جایزه اسکار بشه و جک نیکلسن برای بار 4م نامزد جایزه اسکار شد که نتونست باز همین جایزه رو به دست بیاره. تو سال 1975 نقش مک‌مورفی در فیلم دیوانه ای از قفس پرید بهم پیشنهاد شد. نقش یک خلافکار رو داشتم که به جای زندان به بیمارستان روانی منتقل میشه. کارگردان فیلم میلوش فورمن بود و این فیلم توی کلینیک واقعی ساخته شد و من با بیمارای واقعی صحبت میکردم، غذا میخوردم و به شوک درمانی نگاه میکردم. Trish is the next batter. Trish looks in. Koufax gets the signs from Roseboro. He kicks once, he pumps, he fires. It's a strike. همه فکر میکردن من دارم دیوونه میشم. خب طبیعی هم بود چون من داشتم نقش یک روانپریش رو بازی میکردم. و البته من بالاخره نتیجه تمام صبر و تلاشمو گرفتم و برای بازی در فیلم دیوانه ای از قفس پرید برای اولین بار برنده جایزه اسکار شدم. And the winner is Jack Nicholson in One Flew Over the Cuckoo's دیوانه از قفس پرید در مراسم اسکار برنده 5 جایزه اصلی میشه و جک نیکلسن بعد از دریافت جایزه میگه ظاهراً توی آکادمی اسکار هم آدم دیوونه پیدا میشه. جالب بدونید جک نیکلسن جایزه بفتا برای بازی در فیلم محله چینی ها رو در حین فیلمبرداری فیلم دیوانه از قفس پرید دریافت کرد. Mashing, who have been chosen Best Actor by the Society this year for my performance in Chinatown. وقتی تو سال 1976 بهم گفتن قراره کنار مارلون براندو در فیلم آب بندهای میزری بازی کنم، هم هیجان زده بودم هم کمی نگران. براندو همیشه یک افسانه بود. از بچگی با فیلمهاش بزرگ شده بودم و حالا قرار بود روبروش بایستم و دیالوگ بگم. جک نیکلسن بعد از همکاریش با مارلون براندو گفته بود براندو اصلاً آماده نبود و من باورم نمیشد، ولی باز هم ازش درس یاد گرفتم. زمانی که فیلم درخشش به دستم رسید میدونستم با یه چیز معمولی طرف نیستم. استنلی کوبریک کارگردان فیلم بود و اون آدمی نیست که فقط فیلم بسازه. اون دنیایی میساخت که توش گیر میافتادی. دیالوگ معروف جانی اینجاست رو کاملا بدايه گفتم. Here's Johnny. من برای بازی در نقش جک تورنس تا مرز جنون واقعی پیش رفتم، ولی نتیجه شد یکی از ماندگارترین نقش‌های عمرم. Women can't live with them, can't live without them. Words of wisdom, Lloyd. Words of wisdom. اگرچه این فیلم مورد توجه منتقدان قرار نگرفت، ولی نقطه عطف دیگری در کارنامه هنری جک نیکلسن بود. جک نشون داد که چه بازیگر توانمندیه و چه تسلطی بر عضلات صورتش داره و بدون گیریم به راحتی میتونه ترس رو در دل مخاطب ایجاد کنه. صحنه‌های داخلی فیلم درخشش در استودیویی در لندن فیلمبرداری شد و شایعاتی وجود داشت که جک در زمان فیلمبرداری این فیلم با مارگارت ترودو، همسر سابق نخست وزیر کانادا که در اون زمان در لندن بوده، قرار گذاشته. اما رابطه اونا زمانی به پایان رسید که جک با کریستینا اوناسیس، دختر ثروتمند یک غول کشتیسازی یونانی، آشنا شد. نیکلسن همچنین با ملانی گریفیس و جیل سنت جان هم روابطی داشت.
تو سال 1981 تو فیلم سرخ‌ها بازی کردم و نقش یک روزنامه‌نگار امریکایی رو داشتم و داستان فیلم درباره روسیه و کمونیسم بود. من برای آماده شدن برای نقش مدت‌ها نوشته‌ها و نامه‌های شخصی یوجین اونیل رو مطالعه کردم تا به دیدگاهمون نزدیک بشم. سرخ‌ها بیشتر از یک فیلم بود، یه تجربه سیاسی، هنری و احساسی بود که هنوزم تو ذهنم زنده است. فیلم سرخ‌ها با اینکه مورد تحسین منتقدان قرار گرفت اما نتونست فروش خوبی رو تجربه کنه. این فیلم نامزد 11 جایزه در مراسم اسکار شد و جک نیکلسن نامزد جایزه بهترین بازیگر نقش مکمل مرد شد که نتونست این جایزه رو به دست بیاره. اواخر دهه 70 ظاهر جک نیکلسن شروع به تغییر کرد. موهای اون ریزش زیادی پیدا کرده بود و خط مو اون عقب‌تر رفته بود و وزنش بیشتر شده بود. جک از فعالیت بدنی غافل شده بود و اشتیاق به غذاهای مکزیکی تأثیر خودش رو گذاشته بود و در سن 43 سالگی شکم جک بزرگ شده بود. تو سال 1983 تو کمدی درام شرایط مهرورزی بازی کردم و نقش یک فضانورد بازنشسته رو بازی کردم که علاقه زیادی به زنها داره. این فیلم فروش خوبی کرد و حدود 100 میلیون دلار فروخت و مردم دوستش داشتن. همه منو به خاطر بازیم تو این فیلم تحسین میکردن، ولی واقعیت این بود که تمام بازیگرای این فیلم بسیار عالی بودن، ولی من تونستم جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش مکمل مرد رو به دست بیارم. I sound like somebody with a big belly telling the stories about Korea. نکته جالب اینجا بود که اصلا جک نیکلسن نمیخواست نقش رو بازی بکنه چون فکر میکرد بیش از حد کمدی میشه، اما در نهایت به خاطر پیچیدگی های درونی شخصیت اون نقش رو بازی کرد و نتیجه شد دومین اسکار جک نیکلسن. راستش رو بخوایم اون سالها یعنی دهه 70 و 80 همه چی یه جور دیگه بود. ماها فکر میکردیم قرار دنیا رو تغییر بدیم، با هنر، با عشق، با ماریجوانا. من همیشه طرفدار آزادی انتخاب بودم. اگه کسی بخواد یه شب ماریجوانا بکشه یا کوکائین مصرف کنه به خودش مربوطه، نه به پلیس و نه به قاضی. هیچ وقت نگفتم معتادم چون نبودم. من تو مهمونی ها مواد مصرف میکردم ولی زندگیم رو از دست ندادم. صبح که میشد میرفتم سر صحنه و کارم رو دوباره شروع میکردم. نه تأخیری داشتم و نه توهمی میزدم. شاید بگی اینم یه جور انکاره و البته ممکنه یه جور انکار باشه. در اون دوران روزنامه سان مطلبی رو چاپ کرد که جک نیکلسن به شدت عصبانی شد. اونا ادعا کردن که آقای جک نیکلسن هر روز LSD و نمیدونم کوکائین و ماریجوانا مصرف میکنه و تو کشور دیگه دستگیر شده بوده و این مطلب باعث شده بود که جک نیکلسن عصبانی بشه، ازشون شکایت میکنه و غرامت هم میگیره. تو فیلم شرف خانواده پیرتزی با آنجلینا هیوستون هم بازی شدم. اون روزا هنوز از هم جدا نشده بودیم ولی رابطمون اصلا خوب نبود. ما تو اتاقهای مختلف هتل زندگی میکردیم و من دائما تو بارها پرسه میزدم. این فیلم انگار فراز و نشیب‌های زندگی من و آنجلیکا رو به تصویر میکشید. منتقدها فیلم رو دوست داشتن و مردم هم از دیدن اون فیلم لذت میبردن و آنجلیکا برای این نقش برنده جایزه اسکار شد و منم نامزد جایزه اسکار شدم. تو سال 1989 بهم پیشنهاد دادن نقش جوکر رو بازی کنم. یه چیزی ته دلم میگفت این فقط یه نقش نیست، این یه فرصت طلاییه. من همیشه جذب شخصیت‌هایی میشم که یک جنون پنهان توی وجودشونه و جوکر انگار خود جنون بود. شرط گذاشتم. گفتم یا آزادی کامل دارم برای شکل دادن به این شخصیت یا اصلا بازی نمی‌کنم. تیم برتون قبول کرد و من جوکر رو ساختم به سبک خودم. رنگ، لحن، خنده، حتی بعضی از دیالوگ‌ها رو خودم اضافه کردم. Somebody tell me what kind of a world we live in where a man dressed up as a bat gets all of my press. This town needs an enema. جک با بازی در نقش جوکر باز هم مورد تحسین منتقدان قرار گرفت. ایشون 5 میلیون پیش پرداخت گرفت و درصدی از فروش فیلم رو که در مجموع میشه گفت چیزی بین 50 میلیون تا 90 میلیون دلار درآمد از این فیلم داشت. این هنرپیشه با خنده ها، شوخی ها، بازی با لحن صدا، حرکات بدن و بازی با عضلات صورت نشون داد که هنرپیشه بسیار توانمندیه.
نیکلسن در جوکر هیچ نیازی نداشت که شیطنت ذاتی خودش رو مخفی کنه. اون در جوکر میتونست خوی حیوانی و درنده و مخفی خودش رو کاملا آزاد بذاره و به اون جولان بده. پسر بد هالیوود در قامت یکی از منفی ترین شخصیت های تاریخ سینما تونست یکی از درخشان ترین ضد قهرمان های تاریخ سینما رو خلق کنه. سال 1997 بود که من توی کمدی رمانتیک با نام بهتر از این نمیشه بازی کردم. وقتی فیلمنامه رو خوندم حس کردم این شخصیت داره از بین خطا منو نگاه میکنه. گفتم این یه فرصت دیگه است که به مردم نشون بدم یه هیولا هم میتونه انسان باشه. من نقش نویسنده انسانگریز و نفرت انگیزی رو داشتم که وسواس ذهنی داشت و با زنی آشنا میشه و این رابطه باعث میشه اون نویسنده بخواد انسان بهتری باشه. اون فیلم یکی از تجربه های ناب زندگیمه، چون توی لایه های تلخ یه ذره امید و عشق پنهان کرده بود. جک نیکلسن برای بازی در این فیلم تونست 3مین جایزه اسکار خودش رو به دست بیاره. ایشون بعد از دریافت جایزه اسکار گفته بود حرفه من 3 دهه طول کشید. دهه 70 اولین جایزه اسکارمو گرفتم، دهه 80 دومین اسکارمو و دهه 90 سومین اسکارمو بردم. جالبه بدونید جک برای اینکه بتونه نقش فردی که وسواس فکری و عملی داره رو به خوبی بازی کنه، برای مدتی رفتار افراد مبتلا به اختلال OCD رو مطالعه کرد. جک درباره این نقش در مصاحبه‌ای گفته بود شخصیت ملوین یودال به من این فرصت رو داد تا تلخی رو به زیباترین شکل ممکن به تصویر بکشم. در سال 1999 جک در یک مهمونی با سارا فلین بویل بازیگر زیبا و جوان آشنا شد، اما روابط متعدد و عدم تعهد جک باعث شد که این دو خیلی زود از هم جدا بشن. وقتی نقش فرانک کاستلو در فیلم رفتگان بهم پیشنهاد شد، اولین چیزی که پرسیدم این بود قرار این آدم یه دیوونه معمولی باشه یا چیزی فراتر؟ اسکورسیزی گفت اون یه هیولاست ولی باهوش. منم گفتم پس باید بترسونم، ولی طوری که نشه ازش چشم برداشت. تو فیلم رفتگان نقش رئیس یک گروه مافیایی رو داشتم که در پلیس نفوذ کرده. برای ساخت این نقش از شخصیت واقعی جیمز بولجر جونیور معروف به وایتی الهام گرفتم که رئیس یک خانواده مافیایی در بوستون بود. حتی چند بار خودم خواستم صحنه‌ها رو تغییر بدم تا تاریکی کاستلو رو واقعی‌تر نشون بدم. Got this rat, this gnawing, eating fucking rat. جالب بدونید که جک نیکلسن اصلا به فیلمنامه توجهی نداشت و در خیلی از سکانس ها دیالوگ ها رو بداهه میگفت و خیلی از کارهایی هم که انجام میداد اصلا توی فیلمنامه وجود نداشت. دلیل کارش هم این بود که اون میخواست شخصیت دمدمی مزاج و غیر قابل پیش بینی فرانک کاستلو رو به خوبی به مخاطب نشون بده. لئوناردو دیکاپریو در مصاحبه‌ای درباره همبازی شدن با جک نیکلسن گفته بود فیلمنامه رو فراموش کنید. در هر لحظه از مراحل فیلمبرداری توسط جک غافلگیر می‌شدیم. ما نمیدونستیم قراره با چه دیالوگ یا حرکتی از جانب جک نیکلسن روبرو بشیم و فکر میکنم همین موضوع باعث شد تا اتمسفر سنگین فیلم خیلی خوب به تصویر کشیده بشه. هر لحظه از نقش آفرینی جک نیکلسن مثل کلاس درس بازیگریه. آقای جک نیکلسن اینقدر با خانم‌های مختلف رابطه داشته که اصلا معلوم نیست چند تا بچه داره و خیلی از این بچه‌هایی هم که میگن واسه جک نیکلسنه به صورت رسمی اصلا مشخص نشده که فرزند بیولوژیکی جک نیکلسن هستن یا نه. میشه گفت جک نیکلسن به طور رسمی و غیر رسمی 6 فرزند داره. یک دختر به نام جنیفر از اولین و تنها ازدواجش با ساندرا نایت، لورین که دختر ربکا بروسارد بود، ریموند که فرزند دوم ربکا بروسارد و جک نیکلسن بود، کیلب که مادرش سوزان آنسپچ بود و معلوم نشد که فرزند واقعی جک هست یا نه، و یک دختر به نام هانی که حاصل رابطه کوتاه جک با یک مدل دانمارکی به نام وین هولمن بود. و البته جک ظاهراً دختری هم به نام تسا گورین داره که حاصل رابطه نیکلسن با یک پیشخدمت به نام جنی گورین بوده. جک نیکلسن فقط یه بازیگر نبود و حرف‌هایی هم در پشت دوربین داشت.
اون هم فیلم کارگردانی کرده، هم فیلمنامه نوشته و فیلم‌هایی هم که ساخته همشون مثل خودش خاص بودن. جک نیکلسون در طول فعالیت حرفه‌ایش در کنار بازیگری گاهی هم فیلمنامه می‌نوشت و کارگردانی هم می‌کرد. اون برای اولین بار در سال 1971 فیلم درایو هی سد رو کارگردانی کرد. 4 سال بعد در سال 1978 نیکلسون دومین و آخرین تجربه کارگردانی خودش رو با فیلم به سوی جنوب رقم زد. اما نیکلسون در نوشتن فیلمنامه هم دستی داشت و در سال 1967 فیلمنامه فیلم سفر و در سال 1968 فیلم هد رو نوشت. جک با این آثار نشون داد که خلاقیتش فقط به جلوی دوربین محدود نمیشه. اون دغدغه روایت، تجربه گرایی و طنز تلخ رو به خوبی در آثارش منتقل کرد. جک نیکلسون در سال 2010 و در سن 73 سالگی با کمدی رمانتیک از کجا میدانی برای آخرین بار روی پرده سینما ظاهر شد. از اون زمان نیکلسون به تدریج از فضای عمومی و سینما فاصله گرفت. جک درباره بازنشستگیش به یکی از دوستانش گفته بوده من دیگه شور و شوق گذشته رو ندارم. قبلا حضور داشتم چون چیزی برای اثبات داشتم ولی الان دیگه نه. همچنین گاردین در گزارشی نوشت که نیکلسون به زندگی آرام در لس آنجلس، تماشای بازی‌های لیکرز و دور بودن از فشارهای صحنه عادت کرده و عملاً تصمیم گرفته بدون مراسم و بیانیه رسمی بازنشسته بشه. تا به امروز جک نیکلسون هیچگاه بازنشستگیش رو رسمی اعلام نکرده، اما عدم حضور 15 سالش در هیچ فیلمی این تصمیم رو تایید کرده. جک سالها پیش در مصاحبه با نیوزویک گفته بود کلی کار بی‌معنی است که دیگه نمیتونم انجامش بدم. دیگه اون انرژی سابق رو ندارم. قبلا فکر میکردم نمیشه تنها به رخت خواب رفت و حالا بیشتر و بیشتر این کار رو انجام میدم. حس کاملا متفاوتی دارم. احساس آزادی میکنم. فقط از درگیر شدن میترسم. اون در مصاحبه‌ای گفته بوده که من با زنهای زیادی در رابطه بودم اما الان دیگه از بازی خارج شدم. ولی اگر بخوام بازم میتونم برگردم و این حرف جک هم دروغ نیست. حتما اون اتفاق در مراسم اسکار رو خاطرتون هست. در حال حاضر جک در عمارت لوکس خودش در خیابون مالهالند درایو ساکنه و در ملأ عام ظاهر نشده. اون آخرین بار در سال 2021 در بازی تیم بسکتبال مورد علاقه‌اش لس آنجلس لیکرز به همراه پسرش ریموند دیده شده. شایعاتی درباره مشکلات حافظه و آلزایمر در رسانه‌ها مطرح شد و اینکه اون توانایی حفظ کردن دیالوگ‌ها رو نداره، اما نزدیکانش این موضوع رو رد کردن. ولی جک به شدت گوشه‌گیر شده و دوستان این بازیگر میترسن این هنرپیشه افسانه‌ای مثل رفیق نزدیکش مارلون براندو در تنهایی بمیره. سبک بازیگری جک غیر قابل پیش بینیه. اون بازیگری نیستش که فقط جلوی دوربین ظاهر بشه، دیالوگ ها رو بگه و بعدش هم بره. اون وارد پوست شخصیت میشه و گاهی اوقات تا مرز دیوانگی جلو میره تا بتونه اون شخصیت رو به بهترین شکل به تصویر بکشه. این هنرپیشه از روش‌های بازیگری متد استفاده میکرد، اما نه به سبک سنتی. روش نیکلسون شخصی بود، ترکیبی از مطالعه عمیق روانی شخصیت‌ها، تجربه شخصی و گاهی حرکاتی عجیب که فقط از خودش برمی اومد. در فیلم شاینینگ نیکلسون پیش از ضبط صحنه معروف جانی اینجاست ساعت‌ها دور خودش میچرخید، فریاد میکشید و دیالوگ رو تکرار میکرد تا به مرز فروپاشی روانی برسه. در فیلم دیوانه از قفس پرید هفته‌ها در کنار بیماران واقعی در یک آسایشگاه روانی زندگی کرد. رفتارشون رو زیر نظر گرفت و حتی در جلسات درمانی اونها شرکت کرد. در بتمن اصرار داشت ظاهر جوکر به شکل خاصی طراحی بشه تا جایی که خودش نقاشی‌هایی کشید و در طراحی چهره نهایی نقش داشت. جک نیکلسون چنان تأثیری بر سینما گذاشت که از زمان خداحافظی اون تا به امروز جای خالیش برای سینما دوستها احساس میشه. نیکلسون همزمان پسر طلایی عصر جدید هالیوود و پسر بد اون زمان بود. اون یکی از بازیگرانی هستش که به نظر میاد در نیمی از فیلمهاش در حال بازی کردن نقش خودش.
امیدوارم که یه روزی جک نیکلسن دوباره به سینما برگرده، ولی میدونم که احتمالش خیلی کمه. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشین. جاتون اینجاست. خدا نگهدار.